بیا دخترم بیا. چیزی نیست شیرین. جلی من از این آدم ها اصلا خوشم نیومد. مامان به نظرم بسم الله بگیم و مراسم رو شروع کنیم دیگه. تو هم فیلم بگیر برای عموت بفرست. آره همینطوره. آقا رسول بسم الله بگیم و شروع کنیم، اما قبلش سنگامونو وا بگیم. یعنی چی؟ ببینید پدر دختر که خارج زندگی میکنه، منم میخوام بله نویدو هم کنار خودش ببره خارج. آره اینجوری بهتره. نه خیر خانده داشت، من همینجا راضیم. با عزتون شب میمونم. پسر تو تاکت بشین. تو رو احمق فرض کردن، خودت خبر نداری. چی این چی داره میگه؟ این چه حرفیه که داره میزنه؟ شما آروم باشین، من دارم حرف میزنم. ببینید با نوید حرفامونو زدیم. نوید همینجا میمونه، ما داریم اینو دامادمون میکنیم، این که کم چیزی نیست. موضوع همینجاست آقا رسول. مگه چه عجله داشتین همچین آدمی رو دامادتون قبول کنین آخر؟ بابا این چه مزخرفی داره میگه؟ حمزه من دارم حرف میزنم دیگه. ببینید جناب، به عنوان مهمونمون اومدین، پس مثل مهمون رفتار کنید. داداشی چی نگو دیگه، من شب اینجا میمونم. ساکت باش احمق. تو چه بخوای چه نخوای من داداشتم. حتما این دختر یه ایرادی داره که اینقدر عجله میکنن. چطور جرأت کردی؟ چطور تونستی همچین حرفی رو در مورد دخترمون بزنی؟ آقا داداشم این یه بار دیگه از ذهنت همچین گردی بیاد نشو. تو داری چی کار میکنی؟ چرا داداشم اینجوری کرد؟ شما بشینی، لطفاً بشینی، لطفاً بشینی. آره بابا معذرت میخوام، میتونید بشینید. بفرمایید بشین. بشین فهمیدی چی گفتم؟ میبینی یه ایرادی این وسط هست. آره حساب نداره. بابا این داره حمزه من فکر کردم تو پسر خوبی هستی و خواستم برادر زادم رو بهت بدم، اما این همه جرأت کرده که درباره دختر خونم چیزی بگه. از اینجا گم شین بیرون وگرنه همه تونو میکشم. کمشا میخواد بکشه. پاشو بریم. کمشا همه تو بیرون، زود بشین. همه تون بریم بیرون. جناب آقا ازتون معذرت میخوام، از اینجا بریم بیرون. تو چرا شالتو رو صورتت برداشتی؟ مگه نمیبینی چجور آدمایی هستن؟ بلند شو بریم. زود باش. حمزه زود باش. چرا به این وصلت راضی شدی؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.